سلام، این یه ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصیه. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهرادیا. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. سلام. ویدیوی امروز در رابطه با نگرانیه، چیزی که همه ما داریم باهاش دستون پنجه نرم میکنیم و جز اون ویدیوهایی هست که من میتونم توی کادر سبز بیارم. اگر نمیدونید چیه، من ویدیوها رو به 3 قسمت تقسیم میکنم: بدون کادر، کادر سبز و کادر سفید. کادر سبز اونهایی هستن که اگر شما اون ویدیوهای بدون کادر رو نگاه نکرده باشید و رو خودتون کار نکرده باشید به صورت بنیادی و عمیق، طوری که مثل یک تراپیست برای شما این ویدیوها عمل میکنه، اگر ندیده باشید، این ویدیو حکم ویدیو زرد رو داره. ولی اگر کسی که کار کرده باشه رو خودش، حکم ویدیویی داره که ابزار بهتری بهش میده برای زندگی بهتر و خیلی معجزه میکنه برای زندگیش. حالا اگر رو خودتون کار کردید یا اصلا دوست دارید ببینید این معجزه چجوریه، تا آخر ویدیو ببینید. خب همه ما گفتم نگرانی رو دوست داریم، ولی باید یه سوال از خودمون بپرسیم: این نگرانی تا حالا به نفع ما بوده یا نه؟ من بخوام یه استفاده‌ای بکنم از تحقیقاتی که یک محقق اومده انجام داده، زحمت کشیده و به صورت دیتا و علمی و منطقی اومده یه سری از داده ها رو در آورده که برای مغز ما درکش راحت تر باشه، بدونیم واقعا چیزی که داریم میگیم الکی نیست، اینه که 97% از نگرانی های ما طبق تحقیقاتی که انجام دادن افراد متخصص، من تو این زمینه متخصص نیستم، گفتن که اصلا اتفاق نمیافتم. حالا مثال شخصی خودمو میزنم چون تمام ویدیوهای این کانال مثالای تجربه شخصی خود. 3% باقی مونده‌ش هم جوری اتفاق میافتن که لولش کمتر از حدی بوده که ما انتظار داشتیم. یعنی ما همیشه بالاتر نگران هستیم، لولمون بالاتره، اغراق میکنیم، مغز میترسه، مغز یه موجود ترسویی. خب ما بیایم ببینیم الان که وضعیتمون خوب شده، رو خودمون کار کردیم و داریم کم کم چیزهای دیگه، باگ‌های دیگه ذهنمون هم درست میکنیم، اینه که ببینیم این همه انرژی فایده‌ای داره. 97% هر جوری شما حساب بکنید، با هر ماشین حسابی حساب بکنید، 97% عدد زیادیه. اگر 10% انرژی میبرد، میگفتیم 10% حالا اشکال نداره، همون 10% هم 10 میشه 100. ولی باید ببینیم ما اگر کاری رو علاقه نداریم، 95% خستگی، توی اون ویدیو گفتم 95% خستگی توی کاری که علاقه نداریم به خاطر خستگی ذهنیه، به خاطر این مغزمونه. 5% خستگی جسمیه. وگرنه شما مثلا شاید برید توی کاری کار کنید، مثلا برید توی اداره پست، فقط هم باید بشینید تایپ کنید، ولی میبینید از یه کارگری که توی معدن کار میکنه خسته تر شدید. چه جوریه این داستانش؟ یعنی جرقه نمیزنه واسهتون. نگرانی هم دقیقاً مثل همونه. اگر ما قرار بود اینا رو انرژی جسمانی باشه که اون کارگره باید بیشتر ما خسته میشد. اون شاید 1/10 خستگی ما رو داره، بخاطر اینکه علاقه داره شاید به کارش، که علاقه داشته که تا الان مثلا داره توی معدن کار میکنه. پس ما باید جلوی این نشت انرژی رو از خودمون بگیریم. همین کارا رو میکنیم که مثلا توی روز خسته ایم، خواب بلند میشیم خسته ایم، توانایی فکر کردن نداریم. خب حالا راه حل چیه که ما مثل این شخص نشیم؟ این شخص نگران پوله، نگران سلامتی، نگران خانواده است، نگران آینده است. از نظر یک فرد چیزهای خوبیه، نگرانی خوبه، ولی اگر نگرانی ادامه دار باشه و چسبیده باشه با استارت کار. یعنی شما شادی رو چجوری به دست میارید؟ شادی که نقطه مخالف نگرانیه با پیشرفت دست میارید. شما اگر یک کاری رو استارت بزنید و بدونید که دارید توی اون زمینه پیشرفت میکنید، ناخودآگاه نگرانیتون کم میشه و به شادیتون اضافه میشه. شادی مساوی پیشرفت، پیشرفت مساوی شادی. خیلی از موقع ما هیچ کاری نمی کنیم، بعدش میگیم داریم نگرانیم. آقا مثلا وضعیت سلامت جامعه خرابه، نگرانیم. خب پاشو کاری براش بکن. نگرانی فایده‌ای برای تو نداره. یه فروشنده اگر بدونه که باید 20 میلیون تومان قسطشو بده، چکشو بده، پرداخت قسطاش
باید ماهی 20 تومن فروش خالص داشته باشه تا بتونه به این قسطا تازه برسه. حالا زندگی 10 میلیون هم 20 میلیون هم برای زندگیش باید بذاره. این فرد اگر نگران باشه غیر از اینه که بازدهش میاد پایین، یعنی نگران این که اگه این مشتری نخره چی، اگر بازار خراب بشه چی، شروع میکنه به پیش بینی کردن. پیش بینی کردن چه فایده‌ای داره؟ شاید الان پشت ویدیو نشستید میگید خب اینا رو من میدونم، صبر کنید به اونم میرسیم. ما خیلی از چیزا رو میدونیم ولی خب چرا روی این ویدیو کلیک کردیم که هنوز نگرانیم؟ شاید نتونستیم از این دونسته های خودمون که هدف اصلی این کانال استفاده بکنیم. وگرنه ما میدونیم کلیشه نگرانی باعث میشه چیزون بیاد پایین. خب همینجا باید مغزتون راهی کنه اصلا خودتون که اگر بازدهی منو داره میاره پایین، مغزم که انرژی واسش مساویه با بازدهیه، یعنی دوست داره کمترین انرژی رو بذاره بیشترین بازده رو برداره. پس چرا نمیتونیم رو خودمون کار کنیم، رو مغزمون؟ چرا مغزمون حکم فرمای ما؟ یه پادکستی گوش میدادم در رابطه با این خانومی که توی المپیک بوده، فکر کنم ناهید کیایی بود اگر اشتباه نگم اسمش. توی این پادکست 2 ساعته فقط داشت 1.5 ساعت میگفت من تراپی میرم و تا بتونم به مغز خودم کنترل داشته باشم، تا بتونم اون عمل کردم و اونجا تضعیف نکنم. خیلی راحت میتونست این شخص بشینه نگران باشه. حالا داستاناش خیلی جالب بود، مثلا میگفت یه پام اونجا در رفت، مثلا تاندونش کشیده شد. خب این خیلی نگرانیش بیشتره، ولی کنترل داشت. گفت با اسپری لیدوکاین بی‌حس کننده بیان اینجا رو بزنن تا آخر مسابقه بتونم دووم بیارم و مدال جهانی هم توی اون مسابقه آورد. خب این شخص چرا داره 3/4 زمانش رو میذاره میره تراپی میکنه که بتونه کنترل داشته باشه؟ به خاطر اینکه دیده اگر هر چقدر هم فیزیکی کار بکنه، تلاش بکنه، اگر این حاکمش باشه، تقی به توقی میخوره، تمام این نتایج اصلا به خاطر اینکه ارزش قائل میشه واسه اون تلاشش، میره رو مغزش کار میکنه، نمیذاره اون تلاشش رو بزنه زمین. به خاطر یه موجود ترسو تلاشش رو بزنه زمین. 2 سال تمرین کرده، 3 سال تمرین کرده بره المپیک، مغزش بیاد بگه اوه من الان این فضا میترسم، اوه نتونه پاشو بیاره بالا. پس اگر شما اونقدی ویدیوها رو دیدید مثل اون خانوم شدید، چرا پس از این استفاده نمی کنید برید رو مغز خودتون کار کنید؟ که ما در نهایت راه حلش هم میگیم. خب من گفتم باید استارت کار رو بزنیم، باید پیشرفت بکنیم. کی این پیشرفت اتفاق میفته؟ موقعی که مغز خودمون به خودمون اعتماد داشته باشه و ما رو همراهی کنه برای ادامه راه. بگی بفرمایید که اون برمیگرده به اون تراماهای ما که نباید تو مغزمون اصلا باشه تا بتونیم ادامه بدیم. بعضیا میگن که از استارت زدن میترسن. چرا؟ چون فکر زیاد میکنن که همون نگرانی میشه. فکر به این میکنن که اگر من میخوام برم یه پیج اینستا بسازم برای کسب و کارم، سئوشو نمیدونم، الگوریتمشو نمیدونم، سایز بنر استوریو نمیدونم، سایز پستو نمیدونم، کیفیتو نمیدونم، فرمت ویدیو رو نمیدونم. حالا اینو بستش بدید به 1000 تا مثال دیگه، چه اتفاقی میفته؟ هیچ. اصلا ادامه نمیدید. به خاطر اینکه هر جوری بخواید حساب کنید، خب منطقی حق داره اون مغز. بگی من هیچی نمیدونم اصلا چرا شروع کنم. اگر شما از یک دونه از نقطه قوتاتون که یعنی همین بلدید برید توی اینستا که باز مربوط میشه به اون ویدیوی شوک‌گذاری، اگر بتونید استفاده بکنید، بقیه راه حلام توی اون مسیر میاد، نگرانیتون کمتر میشه. خب راه حل چیه؟ اگر من یه موقع این استرس بهم غلبه کرد، حالا من اونقدر رو خودم کار نکردم، بالاخره استرس کارو خودش کرد، من نگران شدم. یه جمله بعد از هر موقع که نگران شدید میتونید بگید خب که چی؟ راه حل رو بهم بگو. طرف داره شارژش تموم میشه، شارژ گوشیش، استرس میگیره، فلان میشه. خب که چی؟ راه حل رو بگو. طرف پول نداره، نگران آیندهش میشه، نگران فرزندی که قراره بیاره میشه که چجوری واسش هزینه بکنه. خب که چی؟ راه حل رو بهم بگو. وقتی که شما چند بار اینو میگید، مغز میفهمه که خب نه، اینجا به بنبست میخورم، هر موقع میرم این داره رو من کنترل داره، میگه خب که چی؟ تنبیه هم میکنه و از من یه درخواستی هم داره، درخواست جواب داره. توی بلند مدت اگر این تکرار بشه، مغزتون جواب راه حل رو بهتون میده. یعنی اگر کار ندارید میگید که خب که چی؟ که هیچی، اصلا اشتباه کردم، فکر کردم راه حل چیه. الان راه حل اینه که مهراد یه ذره باید رو خودت بیشتر کار کنی، بری مهارت کسب کنی. الان کار نداری ولی گوشی که داری، میتونی بری یه مهارت یاد بگیری، میتونی بری اصلا کارم یاد نگیر، چون کار دوباره میرسه به اون خود علاقه، یعنی خودتون علاقه داشته باشید. برو اصلا ویدیوی مهراد رو ببین که چجوری خودتو دوست داشته باشی.
بازی کار مثبته. شاید از طریق همین شما شروع کنید یه مهارت جدید یاد گرفتن که همون باعث میشه پول به دست بیارید. نگرانی از تنهایی دارم. خب که چی؟ راه حل رو بهم بگو. من خودم میدونم این عین همون دوستی بود که گفتم حس قربانی شدن داره. پدر ما رو در میاره تو هر مسیری که میریم، هی غر میزنه. حالا اون شخص نگران نمیکنه ما رو، ولی اعصاب ما رو که مثلا تو سفر خورد میکنه. این همینه تو مغز ما. هی میگه، هی حرف میزنه و به نگرانی ما اضافه میشه. رابطه، تنهایی، خب که چیه؟ راه حل بهم بگو. میگه برو توی کافه بشی، میگه برو توی جمع بشی، میگه برو تلگرام رو باز کن ایونت بنویس، میگه برو توی کچ سورفینگ بزن یه ایونتی پیدا کن، میگه برو 1000 تا راه دوستیابی هستی، حالا خودتون اینا رو بهتر. مهم اینه که راه حل رو بهتون میده. مهم اینه که دیگه نگران نیست. خفتشو گرفتید، میخواستید مشتو بیارید بزنه که مغز ترسید، راه حل رو بهتون داد. عین شکنجه است، یعنی شما باید مغز رو بگیرید بترسونید تا راه حل رو بهتون بده. ولی این مشت کی کارساز موقعی که انقدر رو خودتون چیز داشته باشید، یعنی مغز اینجوری میگیرتتون با اون نگرانی هی میزنتتون. برعکس میشه دقیقاً جا که اینجا تفاوت فرد موفق کسی که کنترل داره مثل اون خانوم تکواندوکار و مثل کسی که توانایی نداره رو کنترل مغزش. ممنون از نگاه گرمتون که تا اینجا دیدید. اگر کسی رو میدونید که درگیر نگرانی، درگیر اینه که استرس داره، اضطراب داره، نگران فرداشه، نگران آیندهشه، من رو بهش معرفی کنید. یک بار اگر کارساز باشه، یعنی زمانش باشه، خودش میگه ویدیوی بعد، اصلا خودش شما لینک رو بفرستید خودش میره میبینه. اگرم که نه دیگه اصلا مطرح نکنید، چون اصلا زمان اون شخص نیست تا بخواد ویدیوهای من رو ببینه و پیشرفت کنه. مثل خودم هم زمانی بود که خیلی هم میومدن راهکارهایی میدادن معجزه‌گر، ولی استفاده نمی‌کردم، چون نه دنیا رو چون نه خودم رو شناخته بودم که بتونم دنیا رو بشناسم. ممنون. لایو جمعه و قرعه کشی رو فراموش نکنید. مرسی. خدا. It's cool, man. Got red bottles on. Life is good.